کردن اویرا کودن تیکیلا کودن گمادن گم گم گمیدم مثل پریدم گمدم گمیدم گمدم از نظرها محوش کردم پنهانش کردم از دست داده شد گم در دیوان لغات کمده دیوان لغات ترکی کاشغرلو 1000 سال پیش. حالا شفت چی میگه؟ تیکیلا دقیقا همون مفهومی که گم داره، یعنی تیک مخ با گمک هر دو فرو در یک جایی میشه، از نظرها پنهان میشه، گم میشه، گملور. دیک تیکیلمخ سوزن در یک چیزی فرو میره بهش میگیم تیهمخ، ولی به کاشتن درخت هم تیکمک میگیم، دیکمک، آج دیکمک ترکی استفاده میکنن. چرا؟ چون فرو میکنی در یک جایی و معنی ثانویه اون پنهان کردن، از نظرها دور شدن و گم شدنه. به خاطر همینه گمک و تیکیلمک هر دو یک ساختار رو دارن، یک ذهنیت رو دارن و هر دو ترکی هستن. دادن فدن فدخن هدن داد فد فد حد همه در ödemek از ترکی، یعنی مبنای تمام اینها ترکیه. ötmek öde که ریشه دادن هست در معنای قرض، وظیفه، دعا، چیزی که از جایی به جای دیگه منتقل میشه. ödedim پرداخت کردم، ولی نه فقط پول، در وظیفه هم هست، در دعا هم هست، یعنی معنای وسیع تری داره و این معنای وسیع تر در دادن یا فدن هدن که همه اینها ساخت öde هستن همین معنا رو داره. از یه دست یه چیزی به جای دیگری منتقل میشه، یه چیزی رو میدی. حالا این ممکنه دعا باشه در حق کسی، ممکنه یک پولی که قرض گرفتی باشه و تمام اینها. معنی جامع تر به شکل خیلی وسیع تری در دری و زبانهای ایرانی که زبانهای مشتق از ترکی هستن استفاده میشه. دیوان اللغات Tangriyu tapkın öter Tanrı'ya karşı hizmet borcunu öder. Öter به شکل قدیمی ötmek kuş ötte öt otay otay یعنی اون سمت از خود öt خیلی کهن هست و خیلی کلمات ساخته. طی این بررسی ها زبون هم رو یاد میگیریم و منشأ و ریشه تمام کلمات رو پیدا میکنیم و تمام جعلیاتی که در ذهن ما فرو کردن تا دشمن هم بشیم رو میریزیم دور. علم اگر بیاد، آگاهی اگر بیاد، جهالت از اون سمت فرار میکنه.